بعضی از اینها خانم‌هایی بودن که در عرف معمولی بهشون میگن خانم بدحجاب. حالا چیکار کنیم؟ اشکم از چشمش داره میریزه. ردش کنید؟ مصلحت حق؟ نه. دل متعلق به این جبهه است. جان دل باخته به این اهداف و آرمان هاست. یه نقصی داره. مگه من نقص ندارم؟ نقص او ظاهره، نقص های این حقیر باطنه، نمیبینن. گفتا شیخا من اون چه گفتی هستم، آیا تو چنان که می نمایی هستی؟